حمد دهد باد یزدان مرا، نور بخش تاجیکستان مرا. کشورم را وحدتش آزاد کرد، بال و پر بخشید سامان مرا. روز استقلال جشن دوستی است، گرد آورد دوستداران مرا. فیض استقلال عمر تازه داد، رسم و آیین نیاگان مرا. میکنند تبریک از کل جهان، تاجیک من تاجیکستان مرا. سلام و درود بسیارتان بار مهمانان قدر، اکرام عزیز و حاضرین گرامی. امروزها از جانب فاکولته ساختمان و معماری دانشگاه تکنیکی تاجیکستان و نام اکادمیک محمد سیف‌الدین عاصمی آزمون بخشیده به روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان 5500 سالگی سرعزم 700 سالگی کمال خوجندی بین دانشجویان کافدرها برگزار گردیده ایستاده است که طبق قرعه‌پردازی امروز بازی بین دانشجویان دو کافدرای گردیزیا و کافدرای اقتصادیات و اداره در ساختمان آغاز می‌گردد. آغاز می‌کنیم از گروه کافدرای اقتصادیات و اداره در ساختمان با نام اقتصادشان و گروه کافدرای گردیزیا و خریدارسازی با نام گردیزستان. این دو گروه آماده هستند. گروه‌ها پیش از اینکه ما با آزمون آغاز کنیم می‌خواهیم حیات یکمون با شما معرفی نماییم. حیات یکمون دکتر علم‌های تاریخ دوچنت تیلویف سنگامرد سمنگوی. شریف شهرت نامزد علم‌های تکنیکی دوچنت. تیمورова مومگل قربانعلیевна نامزد علم‌های فیلولوژیا دوچنت. برای انتخاب سوال از هیئت گروه‌ها خواهش کرده می‌شود که یک نفر با نوبت یک سوال می‌بردارد. سوال از جانب راوی خوانده می‌شود. برای گروه‌ها 1 دقیقه وقت معین می‌گردد. باید ذکر نمود که کدام گروهی که یعنی که وقت استفاده نمی‌برد در گرفتن بعد امتیاز داده می‌شود. هنگامی وقت ثمرانو استفاده بردن یا 1 دقیقه استفاده بردن برای شما به نوبت گرفته می‌شود. اینچنین گفته باید خیال نماییم که در روند جواب گفتن به سوال‌ها یعنی که درستی زبان ترتیبات را باید که شما رعایت کنید. برای گرفتن سوال از گروه اقتصادچی آغاز می‌کنیم. مرحمت نماینده گروه اقتصادچی سوالتون رو انتخاب کنید. سوال چنین است: غزل را ادامه دهید. دل مقیم کوه جانان است و من اینجا غریب. ما از وقت استفاده نمی‌کنیم. ما اعضای اصحاب دسته جواب یعنی این غزلیات این کمال خوجندی است. دل مقیم کوه جانان است من اینجا غریب، چون من بیچاره مسکینتنی تنها غریب. آرزومندی دیار خویشم و یاران خویش، در جهان تا چند گردم بی سر و بی پا غریب. چون تو در غربت نیفتادی چی دانی حال ما، مهنت غربت نداند هیچ کس الا غریب. یعنی در غریبی جان به سختی می‌دهد مسکین کمال، وا غریبی وا غریبی وا غریب وا غریب. از هیئت همکاران خواهش کرده می‌شود که با جواب گروه اقتصادچیان واگذاری نمایند. چهار پنج پنج. برای سوال نوبتی از هیئت گروه گردیزستان خواهش کرده می‌شود که سوال انتخاب نمایند. سوال چون است: پایه 165 متری پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان کی افتتاح گردیده است؟ این سوال من جواب میدم. پایه پرچم
سال 2011 3 آگوست سال 2011 ساخته شده است که بلندی این 165 متر، درازی پرچم 60 متر و پهنای پرچم 30 متر می باشد. این را با کتاب‌های دین جمهوری تاجیکستان با کتاب‌های خودی داخل کرده اند و حاضر باشد در جای دوم در جای رکورد جمهوری اسلامی در عربستان سعودی با بلندی 167 متر ساختند که در این جای جمهوری خود می‌کنند. 5 برای سوال نوبتی از دسته اقتصادچیان خواهش می‌کنیم که اومده سوال انتخاب کنند. سوال چنین است: با ایمل رحمان کی عنوان قهرمان تاجیکستان داده شد؟ ما تیاریم به این سوال اعضای دسته نیکبخت جواب میدیم. و پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال 2001 عنوان قهرمان جمهوری تاجیکستان داده شد. نسبت سوال با وجود نمود. دو چهار. برای سوال نوبتی از دسته گردیسکون خواهش می‌نمایید سوال انتخاب کنید. سوال چنین است: اولین شده از موضع سرازم کدام آلات را پیدا کردند؟ ما از وقت سودان بریم در این سوال از دسته ما خواستیم جواب بدیم. اولین شده از موضع سراز یک نفر اشتراکچی جنگ بزرگ وطنی با نام اشورعلی تایلونوف یک تبر خردکک را یافت و بعد از 6 سال یعنی سال 1976 آن را به باستانشناس عبدالله جان اسحاقوف پیشنهاد نمود، یعنی نشان داد و بعد از همین یک آلات خردکک سبب شد که یک شهری بزرگی در زیر خاک بوده به تمام جهانیان معرفی شود و کشف شد. الان دیگر ندارید؟ ترش هنگامی اشورعلی تایلونوف با روزگی دخترش به مرکز شهر میروند، با خواهش دخترش و آثارخانه میروند و هنگام تماشای آثارخانه نسخه تبرچه را میبینند که از دهه یاری یافته شده و او اظهار مینماید که او در هنگام ساختن بنا همین گونه تبرچه را یافته است. اگر لازم باشد همین را به چی تحفه نماید، همین آثارخانه تحفه نماید. بعد عبدالله اسحاقوف برای آوردن این تبرچه و همراهی این مرد میرود. همین تاریخ سال 1976 همین شهر بزرگ، شهر سرز کشف کرده می شود. از خیال کردن ما خواهش میکنیم نسبت سوال با حضوری رو 4 5 برای بالیداروی خاطر ما و شما اینجا دانشجویان آمدند که یک موسیقی نوازند و خاطر ما را شاد کنند.
نوبتی از حیاتی گروهی شبشان خواهش کرده می شود که سوال انتخاب کنید. سوال چی می هستید؟ تحت روبری که قصر ارباب ساخته شده است. ما با این سوال تیاریم اعضای دسته عرفان جواب میدیم. ای نام تو بهترین سرآغاز به نام تو که این نام باز کنم. در سال 1950 در شهر خوجند قصر ارباب ساخته شد توسط تحت رهبری سید خوجه و نور خوجه‌ویچ. سال 1950 در شهر خوجند. یا بودگر نام هم معرف نگم. سید خوجه و نور خوجه‌ویچ. نور خوجه. نور خوجه‌ویچ. نور خوجه. نور خوجه‌ویچ. ایلوه خواب پیشنهاد دکتران هم نه از حیات حکمون خواهش میکنیم که نسبت جواب این دسته با وجود برای سوال نوبتی از دسته گرزیتون خواهش کرده میشود که جواب انتخاب کنید. نادرترین بازیافت سرازم کدام است؟ ما از وقت گذشته استفاده می‌کنیم. این سوال سرور از دسته ما جواب میده. سال 1983 از طرف انتروپولوگ تلمان خوجه‌ایو امین قبر ملکه را می‌یابند که از درون قبر همراهی او 49 موقع طلایی و 4.5 کیلوگرم سنگ‌های قیمت‌بها و همراه او آینه برنجی دفن کرده شده اند. این از اون شهادت می‌دهد که این مقصد دختری عادی نبوده، در جمعیت مرتبه بلند و شهرت بلند داشته است. از همین سبب او را ملکه میگویند که در وقت مادرشاهی بود همین نادرترین مقصد بازیافتی سرانجام شد. پیشنهاد دکتران است؟ بله. جسد ملکه سرا. برای سوال نوبتی از دسته شما دکتر خواهش می‌کنیم که سوال انتخاب کنید. سال 1500 کدام شهر به جنگ و دستی شیبانی خان گذشت؟ سال 1500 کدام شهر به جنگ و دستی شیبانی خان گذشت؟ وقت باقی است. با این سوال ما از دسته جواب میدیم. یعنی سال سردار دسته جواب میدیم. سال 1500 یعنی شیبانی خان یعنی شهر بخارا رو یعنی به جنگ و تصرف خود رو ایلوه باز با فکر ما است که شهر خوارزم.
وارد دوخران خوراز بگی بخورا بخورا از حیات یکمون خوش بینم که نسبتی جوابی گفته این رو حاضر از دسته یادیستون خوش کرده می شود سوالی نامت رو انتخاب بعدی در گذشت کمال خوجندی تمام ایجادیات آن چند بیت را تشکیل داد. ما از وقت استفاده نمیبریم خودتان باید سوال جواب میگیرم. بعدی در گذشت کمال خوجندی از وی با ما 14,000 باید باقی مانده است. تا این زمان هست. بعد از مرگش کمال خوجندی 14,000 بیت داشت و تا ما 7,000 بعضا ادبیات ها 8,000 بیت گفتن اومده رسیده است. حاضر هست 7-8 گفتن در هر از هر تکمون خوش ببینیم نسبت جواب با هم بگیریم 5-4-5 از دسته سوچیان خوش کرده می شود سوال نسبت رو مراسمی بزرگداشتی 5500 سالگی سرازم کی تجلیل گردی ما اول استفاده نمیبریم برای این سوال از دسته مولیسا جواب سال 12 سپتامبر سال 2020 این وای جشن گرفته شد از طرف جناب پرزیدنت محترم. زين جمله لوان 12 سپتامبر سال 2020 جوابی سال 2020 یعنی 12 سپتامبر سال 2020 از طرف با پیشنهاد پیشوای معظم ملت محترم جناب ولی امام علی رحمان 12 سپتامبر سال 2020 سالی 5500 سالگی جشنگیری سرازم تجلیل کرده شد و اینچنین سال 2020 700 سالگی کمال خوجندی نیز تجلیل کرده می شود. از حیات یکمون خوش میکنیم نسبت جواب رو با حضور نمید 5-4-5 روی سوال نواتی دوی دسته یادیستونه با روی سوال دعوت میکنم غزل ای ریخته سودای تو خونی دل مرا به هیچ گناهی این یعنی دوامی همین غزل محمود دوراتی گفتن روایت کردن ما از وقت استفاده سوال تکرار کنم بکنه ای ریخته سودای تو خونی دل مرا به هیچ گناهی از دسته ما با این سوال خواستیم جواب بدیم. چقدر که قید کردم کمال خوجندی که از متفکران برجسته فارس تاجیک به حساب رفته و او یکی از شاعران و شاعر و متفکران غزلسرا به حساب می رود و او بسیارتر در باره غزلیات درباره عشق و درباره الهیات بسیار سخن میکند و قید میکند در این نظمش که ای ریخته سودای خون دل ما را با هیچ گناه بینوازدم هسته شمشیر جفا را با هیچ گناه یعنی این را در باره عشق و عشقی که کمال خوجندی ایجاد نموده است. برای با حضوری از حیات کمال خوش میکنیم که با این سوال بودیم 3 برای جنبست محفل امروزه سخن به نامزد علم‌های تکنیکی دبسن اعضای حیات یکمان شریف رو شهرت داده می شود. محترم
аҳлинишнас ҷуни азиз шкарги баҳмагум аст маҳфили имрӯза байни ду дастаи иқтисодшон ва геодезистон ҷамъбаст гардид. гуфта намонад ки шкарги баҳмагум маълум аст ҳамон холи шаффофӣ ба ҳар яке дастаҳо яке пешниҳод карданд. фақат ягона ки бори аввал аст аҳамият дода бошем, барои шумо асри сангин мегем, барои ки тамоми олота аз чӣ буд? Аз санг буд. Бачаак ҷавоб гардон ки табар, кадом табар? Савол ба ман мебирад. Гашта ки ҷавоб дуруст буд. Ба ҳамин нигоҳ накарда ҷамъбаст, яъне ки холи ҷамъбастӣ чунин аст. Ба гурӯҳи иқтисодшиён 58 хол, гурӯҳи геодезистон 66 хол. ба ҳаматон саломатӣ, умри дароз ва орзуони соҳ орзу дорам.